سلام دوستای گلم. اسم من پوریاست و 50 سالمه. 2 خواهر دارم و یه برادر. میخوام برگردم به 30 سالگیم که یه شاگرد مکانیکی بودم. مکانیکی ماشینای سنگین. وضع مالی ما متوسط رو به بالا بود. نه حالا انقدر بریز و به پاش داشتیم، نه انقدر ضعیف. ولی خب زندگی خوبی داشتیم. پدرم درآمد خوبی داشت و ما راحت زندگی میکردیم. من در سن 30 سالگی عاشق دختر همسایه‌مون شدم که اسمش نگار بود. نگار قد متوسطی داشت و چشمای عسلی. خیلی بانمک بود. هرچی میگذشت من بیشتر از این دختر خوشم میومد. انقدر این پا و اون پا کردم تا اینکه یه روز تونستم باهاش صحبت کنم. وقتی که متوجه شدم نگارم منو دوست داره و از من بدش نمیاد، خیلی خوشحال شده بودم. چون راستشو بخواهید من چهره خیلی جالبی ندارم، ولی خب تا دلتون بخواد قلب مهربونی دارم. ما با هم کم کم صحبت میکردیم. زمان ما خیلی شرایط دوستی دختر و پسر سخت بود. من فقط میتونستم اونو موقعی که کلاس خیاطی میرفت ببینمش. شماره تلفنشو داشتم، ولی خب جرأت زنگ زدن نداشتم. قرار شده بود هر وقت خواستم باهاش حرف بزنم اول زنگ بزنم، وقتی که یه بو خورد قطع کنم. چند دقیقه بعد دوباره زنگ بزنم که نگار متوجه بشه که من هستم. اونم اگر گوشی رو بر می داشت و پدر و مادرش بودن، اسم یکی از دوستاشو می آورد و خیلی سربسته صحبت می کرد و گوشی رو قطع می کرد. ولی اگر نبودن با هم صحبت می کردیم. هرچی که گذشت من وابسته تر شده بودم. خانواده من متوجه شده بودن، ولی خب چون من پسر بودم خیلی براشون مهم نبود. خواهر بزرگ من ازدواج کرده بود. من تمام سعی و تلاشم این بود که هرچی میتونم تلاش کنم و پولامو جمع کنم تا بتونم به خواستگاری نگار برم. فکر و ذکرم به نگار بود. نه به هیچ دختری نگاه میکردم و نه حتی بهشون فکر میکردم. چند تا دخترای فامیلمون بودن که هم سن و سال من بودن و به خاطر وضعیت مالیمون میدونستم که اگر دست روی هر کدومشون بذارم قبول میکنن. ولی خب من هیچ کس و جز نگار دوست نداشتم. نگار دختر مهربون و خوش اخلاقی بود که حسابی به دلم نشسته بود. 1 سال گذشت و من به عشق نگار همه پولامو جمع میکردم، تا اینکه دیگه شرایط خانواده‌اش سخت شد. چون دیگه تقریبا متوجه شده بودن. نگار میگفت به هم شک کردن، تو رفت و آمدام سختگیری میکنن. به خاطر این من تصمیم گرفتم برم خواستگاری. به خانوادم که گفتم اونام گفتن چه بهتر، تو سر و سامون میگیری. بعد بهشون گفتم من انقدر پسنداز دارم که بازم گفتن خوبه، پولت میرسه برای خونه گرفتن. حالا ما هم کمکت میکنیم. ولی پدرم گفت من کمکت میکنم ولی تا حد و اندازه ای. خیلی میترسیدم پا جلو بذارم، ولی خب وقتی که حمایت پدرم رو دیدم برام پشتگرمی شده بود. مادرم زنگ زد به مادر نگار و وقت گرفتن برای خواستگاری. اونا یه خانواده متوسطی بودن و نگار تک فرزندشون بود. خواهر و برادری نداشت. یه پدر مهربون و ساکت داشت، ولی مادر سر و زبونداری داشت. خود نگار هر وقت صحبت میشد میگفت مادرم سر و زبون داره. هر وقت تو خونمون حرفی پیش میاد حرف مادرمه و توی خونه ما مادر سالاریه. یه وقتایی من به شوخی بهش میگفتم تو وقتی که اومدی تو خونه من اینطوری نباشی. اونم میخندید و میگفت نه بابا، خیالت راحت، من به پدرم رفتم. هرچی هم که میگذشت متوجه میشدم که اخلاق و رفتارش بیشتر مثل پدرشه. اون روز از شغل و درآمد من صحبت شد. بهشون گفتم من یه درآمدی دارم و روز به روز سعی میکنم که پیشرفت کنم. بهتون قول میدم که زندگی خوبی رو برای دخترتون بسازم. مادرش گفت ببین من یه تک دختر رو دارم. اصلا دلم نمیخواد بهش سخت بگذره. من قبول میکنم، فقط به خاطر اینکه خانواده خوبی داری. دخترم تو رو دوست داره.
مشخص بود که بیشتر به خاطر پشتوانه پدرم میخوان دختر به خانواده ما بدن. ما طبق رسم و رسوم عقد کردیم. یه مراسم هم گرفتیم. برای عروسی یه خونه معمولی با اندک پولی که داشتم گرفتم. پدرم هم برام عروسی گرفت. ولی خب شرط گذاشت که هرچی که اقوام هدیه بیارن باید خودش برداره. منم قبول کردم. زندگی ما شروع شد. هر روز صبح من میرفتم سر کار و نگارم تو خونه بود. دیگه روزای رویایی ما شروع شده بود. روزای خوبی رو پشت سر میذاشتیم. انقدر زندگی ما عاشقانه بود، انقدر هم دیگر رو دوست داشتیم که خیلی زود زبان زد فامیل شده بودیم. ما مثل دوتا رفیق بودیم و با هم دوست بودیم. هر کسی که میخواست مثال بزنه تو فامیل زندگی ما رو مثال میزد. درآمد من کم بود، ولی خب انقدر هم دیگر رو دوست داشتیم و با هم با عشق زندگی میکردیم که هر دومون راضی بودیم. ما خوشحال بودیم در کنار هم. 2 سالی از زندگیمون گذشت، ولی خب تصمیم گرفته بودیم که بچه دار نشیم تا شرایط مالی من بهتر بشه. من خب یه کارگر مکانیکی بودم و تو کارم داشتم موفق می شدم. تا اینکه یه روز صاحب کارم گفت من میخوام از این شهر برم. ما تو یکی از شهرهای کوچیک زندگی میکنیم، ولی خب صاحب کارم از تهران اومده بود. میگفت خیلی دلم میخواست بتونم اینجا دووم بیارم، چون شهر ما شهری بود که خانومش اینجا به دنیا اومده بود، ولی خب بعد از چند سال نتونسته بود اونجا بمونه. من خیلی ترسیدم. نگران شده بودم از اینکه الان که این آقا مغازه رو جمع کنه و بره من چیکار کنم. ولی خب اون آقا تصمیمش رو گرفته بود و مغازش رو جمع کرد و به تهران برگشت. از روز بعد من افتادم به دنبال کار. توی این ناراحتی و نگرانی ها نگار همیشه به هم دلداری میداد که همه زندگی ها همینه. گاهی اوقات پیش میاد که چنین مشکلاتی هرچند بزرگتر برای بقیه هم میفته. من پشتتم، نگران نباش، تو هم توکل به خدا کن، اصلا ناراحت نشو. به دنبال کار از این طرف به اون طرف میرفتم. هر جا که میرفتم میگفتن که شاگرد نمیخوایم. به پدرم هم که میگفتم اونم میگفت تو تصمیم خودت بوده و ازدواج کردی، حالا باید هر طوری شده خودت مشکلات تو حل کنی و روی پای خودت بایستی. من کاری نیستم. من به دنبال کار هر روز ناامیدتر از روز قبل بودم. توی خونه که می اومدم ناراحت و عصبی شده بودم. توی این گیر و دار بودیم که یه روز که دنبال کار می گشتم اومدم از این طرف خیابون به اون طرف برم که تصادف کردم. مقصرم خودم بودم، چون اصلا حواسم نبود. به خاطر همین به راننده گفتم تو برو، چون اصلا مقصر نبود. ولی خب اون روز پام شکست. یه چند وقتی خونه نشین شدم. با اندک پسندازی که داشتیم و با چند تا طلایی که خانومم داشت هر طوری بود چند وقتی رو پشت سر گذاشتیم. خواهر من هم خودش کار میکرد و پسنداز داشت، هم شوهرش. به خاطر همین یه روز بهش رو زدم. بهش گفتم شرایطی بدی دارم، اگه میتونی یه مقدار پول به من به قرض بده که بعداً بهت برمیگردونم. خواهرم 1000 تا بهونه آورد که من خودمم کلی بدهی دارم و خودمم کم آوردم. به پدرم که گفتم مادرم طفلی راضی بود. مادر من برعکس مادر نگار خیلی مظلوم بود. دلش میخواست که پدرم کمکم کنه. ولی خب پدرم گفت من الان نمیتونم کمکت کنم. خودم الان میخوام برای کارم کلی جنس بخرم و هیچ پولی ندارم که بهت بدم. هیچ راهی نداشتم. چند ماهی گذشته بود که یه روز صاحب خونه اومد و اجاره‌شو میخواست. بهش گفتم شما فعلا روی پول پیش ما حساب کنید تا دوباره بهتون برگردونم. چند وقتی هم از پول پیش خونه پول آب و برق و گاز و بقیه پولا رو برداشت. اونم تموم شد. یه روز صاحب خونه اومد و گفت من دیگه بیشتر از این نمیتونم صبر کنم. میخوام خونم رو اجاره بدم. هرچی زودتر وسایلتون رو جمع کنید.
اینجا بود که دیگه من و نگار که تا اون روز نذاشته بودیم خانواده‌اش متوجه مشکلاتمون بشن، چاره‌ای نداشتیم و دیگه باید اونا متوجه می‌شدن. ما حتی شبایی بود که یه نون خالی می‌خریدیم و با هم می‌خوردیم. ولی خب دیگه الان شرایط خیلی سخت‌تر شده بود. صاحب خونه‌اش رو می‌خواست و باید وسایلمون رو جمع می‌کردیم. تو این فاصله بود که مادر نگار متوجه شد. روزی که اومد شروع کرد به تهدید کردنم. بعد گفت که من از قبلم راضی نبودم. من اصلا از این زندگی که تو برا دخترم درست کرده بودی راضی نبودم. تو این 2 سال نه طلایی براش خریدی و نه حتی یه دست لباس درست و حسابی. من بیشتر از این انتظار داشتم. اصلا من به پشتوانه پدرت بهت دختر دادم. نباید پدرت پشت تو خالی میکرد. حالا که اینطوریه من دخترم و با اسباب اساسیش میبرم. تو هم برو خونه پدرت. هر وقت تونستی که دور خودتو جمع کنی اون وقت اسم دختر منو بیار. نه حق داری بیای ببینیش و نه حتی بهش تلفن کنی. نگار شروع کرد به گریه کردن. به دست و پای مادرش افتاده بود که من نمیتونم بدون شوهرم زندگی کنم. ولی خب مادرش اصلا گوشش بدهکار نبود و فقط داد و بیداد میکرد و هیچ کس جلودارش نبود. اون روز اسباب و اساسیه دخترش رو جمع کرد و هرچی من التماسش کردم گفت بی خودم حرف نزن. تو فقط با دست پر میتونی بیای جلو. چند بارم تکرار میکرد که من به هوای پدرت به تو زن دادم. من گفتم اگر مشکلی هم پیش بیاد پدرت پشتوانته. این همه پول و دارایی داره. این همه زمین و ساختمون داره. خب یکمش هم به شما کمک کنه. ولی خب حالا که انقدر بی‌مسئولیته مجبورم که روی خودت حساب کنم. فکر نکنی که خیلی وقت داری. یه چند وقتی بیشتر بهت مهلت نمیدم. حواست به خودت باشه. بعدم اسباب اساسیه رو جمع کردن و بعدم بردن گذاشتن تو زیر زمین خونهشون. زن منم با خودشون بردن. منم رفتم خونه پدرم. از اون روز کار من شده بود التماس به پدرم، التماس به مادر نگار که یه جوری کمکمون کنن. ولی خب از هیچ طرف نتیجه‌ای نگرفتم. هر دوشون میگفتن خودت میدونی، پسر بزرگی بودی، خودت تصمیم گرفتی، حالا باید خودت رو پات وایسی. هر وقت که زنگ میزدم التماس به مادر نگار کنم از پشت گوشی بیتابی و ناراحتی نگار رو میشنیدم. صداش میومد که گریه میکرد و داد و بیداد میکرد که مامان تو رو خدا بذار چند کلمه ای باهاش حرف بزنم. ولی مادرش جوابشو میداد و بعدم سری گوشی رو قطع میکرد. یه موقع ها میرفتم دم در خونهشون، ساعت ها می نشستم که بلکه بیاد بیرون و من ببینمش. ولی خب اتفاقی نمی افتاد. با پدرشم که حرف می زدم می گفت من نمیدونم، ریش و قیچی دست خانوممه. دیگه ناامید شده بودم. من ناامید از این بودم که بتونم مادر نگار رو راضی کنم. به خاطر همین دوباره افتادم دنبال کار. گشتم تا اینکه یه کاری توی شرکت پیدا کردم. شرکت بزرگی بود و جای پیشرفت زیادی داشت. با خودم تصمیم گرفتم که صبح تا شب مدام کار کنم که هم یه پول پیشی جمع کنم هم با دست پر برم پیش مادر نگار. اون روز که کار پیدا کرده بودم یه دسته گل بزرگ خریدم. رفتم جلوی درشون. با التماس رفتم داخل. نشستم و گفتم من تو فلان شرکت کار پیدا کردم. درآمدشم انقدر زیاده که پورسانتم به هم میدن. خیلی میتونم پیشرفت کنم. بعدم همه سند و مدارکی که داشتم و نشونش دادم که فقط بذاره 1 ساعت نگار رو ببینم. اونم نگار رو صدا کرد و گفت همینجا بشینید همدیگر رو ببینید تا بری دنبال کارت. وقتی که نگار رو دیدم دلم میخواست بشینم و های های به روزگارش گریه کنم. خودم رو مقصر میدونستم که من این بلا رو سرش آورده بودم. نمیدونم بگم چند کیلو لاغر شده بود. زیر چشاش گود افتاده بود. یکم با رو درواسی جلوی مادرش باهاش صحبت کردم.
اونم با اخم نگامون میکرد. پا به پا میکرد که من زودتر از خونهشون بیرون بیام. منم یکم که حرف زدم از خونه زدم بیرون. وقتی که جریان رو برا دوستام تعریف میکردم، دوستام میگفتن تو میتونی بری و از دستشون شکایت کنی، بگی خانوممو برده. ولی من نمیخواستم کار به شکایت برسه و کارمون بدتر بشه. از اون طرفم مادرش چند بار تکرار کرده بود که میرم دادگاه و میگم بیان خونه و زندگی دخترم رو ببینن که تو نتونستی برای زندگی تهیه کنی و حق ز دختر من این نیست. ولی خب من اصلا حوصله این دردسرا رو نداشتم. گفتم تلاش میکنم، دوباره پولامو جمع میکنم، بعدشم میرم زنمو میارم. در به در دنبال وام میگشتم تا اینکه یه جایی با تقاضای وامم موافقت شد. گفتم میرم همه کارامو انجام میدم، بعدم میرم این خبر وامو به مادر نگار میدم. وقتی که کاراشو کردم تلفن کردم به مادر نگار، ولی گفت ما رفتیم سفر. نگار رو با خودمون بردیم که حال و هواش عوض بشه. همون موقع پشت تلفن بهش گفتم من رفتم تقاضای وام دادم، با وامم موافقت شده. اونم گفت خب باشه، به سلامتی. دیگه دنیا مال من بود. حواله وامو برداشتم، صبر کردم تا از مسافرت برگردن. با خودم رویا میبافتم که گل بخرم، هدیه بخرم، برم چه حرفایی باهاش بزنم. تا اینکه یه روز که من سر کار بودم و عصرش قرار بود این کار رو انجام بدم، دیدم مادرم زنگ زد. به حالت بدی که لکنت زبون گرفته بود و نمیتونست با هم حرف بزنه، گفت خودتو برسون خونه. سریع و با دستپاچگی به طرف خونه رفتم. وقتی که رسیدم مادرم شروع کرد به گریه کردن و خودشو زدن که نگار خودکشی کرده و تو بیمارستانه. مادر زنگ زده که جریان رو به تو بگم. اون روز دنیا روی سرم خراب شد. آدرس و بیمارستان رو به من میدادن، ولی خب اصلا متوجه آدرس نمی شدم. به خاطر همین یه ماشین گرفتم و به سمت بیمارستان به راه افتادم. وقتی که رسیدم دکترها گفتن ما همه تلاش خودمون رو کردیم، ولی خب این دختر قرص زیادی مصرف کرده و نمیتونیم برش گردونیم، فقط براش دعا کنید. اون شب تا صبح من پشت در بیمارستانی بودم که همه وجودم تو اون بیمارستان بود. نزدیک صبح خبر دادن که ما نگار رو از دست دادیم. نمیتونم حال و روز اون روزم رو براتون توضیح بدم، ولی خب مادرش برام شده بود یه غول بزرگ. ازش متنفر بودم. دلم میخواست گلوشو بگیرم و خفش کنم. بعد از اونم هر اتفاقی برام میافتاد اصلا مهم نبود. ولی خودشم گریه میکرد و خودشو میزد. دائم میگفت اشتباه کردم، چطور دخترمو از دست دادم. انقدر حالش بد بود که تو همون بیمارستان بستریش کردن. همینطور که میبردنش تو سالن جیغ میزد و میگفت اشتباه کردم، غلط کردم. صداش تو گوشم پیچیده بود. اونو بردن و من موندم حالا باید چی کار کنم با نگار، با خاطره هاش، با وجودش که دیگه نبود. دنیا دیگه برام تموم شده بود. نگار رفته بود و برای مراسماش پدرم سنگ تموم گذاشت. توی یکی از مسجدهای بزرگ شهر براش مراسم گرفت. پدرم میگفت چون عروس خانواده ما بوده جلوی اقوام و فامیل نباید کم بیاریم. اینجا بود که از کوره در رفتم. به پدرم گفتم پدر من، اونجایی که ازت کمک خواستم، اونجایی که هنوز این دختر زنده بود، اگر همین پولو به من داده بودی همون موقع میتونستم زندگیمو جمع و جور کنم و روی پام بایستم. حالا این مراسم‌ها و این دلسوزی‌ها اصلا به درد من نمیخوره. فقط هر کاری میخوای بکنی برای آبروی خودت بکن. من حدود 9 سال یه آدم گوشه‌گیری شده بودم که کنار حیاط خونمون توی اون ساختمون یه انباری داشتیم. رفتم اونجا و فقط برای خودم یه رخت خواب بردم. نمیخواستم هیچ سر و صدایی به گوشم برسه. اونجا زندگی میکردم. به هیچ چیزی فکر نمیکردم. فقط به فکر و یاد نگار بودم و همش به خدا التماس میکردم
که یه جوری جون منم بگیره. راستشو بخواید خیلی دلم میخواست کاری که نگار کرد و بکنم. خیلی بهش فکر میکردم ولی جرأتشو نداشتم. یه موقعایی هم به یاد چشمای مادرم میافتادم، چون فقط تو این دوتا خانواده مادرم بود که دلش میخواست برای من یه کاری بکنه و هیچ کاری از دستش بر نمی اومد. نمیدونستم، فکرم همه جا میرفت. به خاطر همین چشمای مادرم جلوی خودم رو میگرفتم. پدرم، برادرم، خواهرم هیچ کدوم جرأت نداشتن به من نزدیک بشن. فقط مادرم هر موقع برام غذا می آورد یکم نصیحتم میکرد که بیشترشو اصلا از ناراحتی نمیشنیدم. مادرم هم که حال و روزمو میدید غذا رو میذاشت و میرفت. دیگه این زندگی برام جهنم شده بود. اصلا هیچ انگیزه‌ای نداشتم. هر کاری میکردم که نگار از فکرم بیرون بره نمیرفت. همش حسرت میخوردم که چرا انقدر بی‌عرضه بودم که نتونستم یه زندگی خوبی رو براش فراهم کنم که این بلا رو سر خودش بیاره. همش فکر میکردم این پول لعنتی چیه که من به خاطر این زندگی و تنها عشقم رو از دست دادم. بعد از 9 سال که یه روز نشسته بودم با خودم گفتم من باید از این غار تنهاییم بیرون بیام و انتقام خودم و نگار رو از این زندگی بگیرم. با کمک روانشناسی که یکی از دوستان بهم معرفی کرد تونستم دوباره به زندگی برگشتم. من برگشتم، زندگی میکردم، ولی خب کسی از دلم خبر نداشت. همه فکر میکردن که نگار رو فراموش کردم، ولی باور کنید من هر روز با نگار زندگی میکردم. صبح که بلند میشدم بهش صبح بخیر میگفتم، شبا که میخواستم بخوابم بهش شب بخیر میگفتم. ولی خب این که من باید پولدار بشم از ذهنم بیرون نمیرفت. به این در و اون در میزدم، هر کاری بگید کردم. چند تا کار امتحان کردم ولی دیدم هیچ کدوم فایده ای نداره. تا اینکه یه شرکتی بود که کار صادرات و واردات میکرد. اونجا مشغول به کار شدم. با آقایی آشنا شدم که مرد خوبی بود. میگفت من اینجا هستم ولی برای خودمم دارم جداگانه کار میکنم. اگر تو بیایی ما از این شرکت بیرون میریم، برای خودمون کار میکنیم، چون ما هرچی اینجا تلاش کنیم همه سودش برای ایناست. از طرفیم به کسی اطمینان ندارم، چون دائم میرم ترکیه و جنس بیارم، نمیتونم همه اموالم و دست کسی بسپارم. تو رو تو این شرکت شناختم، بهت اطمینان پیدا کردم. ما با هم به جاهای خوبی میرسیم، ما با هم شرکای خوبی میشیم. خلاصه ما با هم شراکتی شروع به کار کردیم. سرمایه و کار با اون بود و تمامی کارا با من. برای فروش و بازاریابی خیلی سعی میکردم. من پول بیشتر اومد دستم. اولین ماشینم رو خریدم. دیگه از اونجا شروع شد. تا الان من چند تا خونه و زمین و ماشین دارم. پسنداز خوبی هم دارم. همه چیز دارم به جز نگار. نه، من دیگه نگار رو ندارم. من نه نگار رو دارم نه دل خوش اون روزا رو. هیچ مدل نمیتونم اون روحیه رو دوباره به دست بیارم. رفتم اون خونه ای که روزی صاحب خونه از اونجا بیرونمون کرده بود و خریدم. همینطور خالی انداختم. انگار روز به روز داشتم بیشتر انتقاممو از دنیا میگرفتم. اون روانشناسی که تو اون سالها من تحت نظرش بودم یه روز به هم پیشنهاد داد تو از ناراحتی این خونه رو خریدی و خالی انداختی، ولی میتونی توش خیرات بدی، میتونی کاری کنی که روح خانومت در آرامش باشه، خودت هم بیشتر آرامش میگیری. انقدر به حالت انتقام جویی زندگی نکن. وقتی که ایشون گفت تصمیم گرفتم اون خونه رو در اختیار دختر و پسرای جوونی بذارم که پول پیش خونه ندارن و میخوان زندگیشون رو آغاز کنن. اونا نمیتونن پول پیش بدن زندگیشون مثل من نشه. من سپرده بودم که تا 4-5 سال
میتونن تو اون خونه زندگی کنن، بعد برن تا زوج بعدی بیاد. از اون طرف پدرم هم دیگه سن و سالش بالا رفته بود. اتفاقی هم براش افتاد که دیگه درآمدی نداشت، ولی به روح نگار همیشه حواسم بهش بود و کمکش میکردم. هر جا که کم می آورد و میدونستم که احتیاج داره سریع کمکش میکردم. خواهرم هم چندین بار ازم پول خواست و بازم کمکش کردم. اینا رو انجام میدادم به خاطر آرامش روحی خودم و روح نگار. همونطور که اول داستان براتون گفتم، من قیافه آنچنانی ندارم، ولی خب به خاطر پولم دخترها و زنای زیادی سر راهم قرار میگیرن. من کلاً به خاطر خودم سرگرم زندگی شدم، ولی هیچ کس جای نگار رو نمیتونه برام بگیره. الان همه چیز دارم و بی نیازم. 6 ماه پیش با یه دختر خانومی آشنا شدم که 17 سال ازم کوچکتره. طی یه اتفاقی با هم آشنا شدیم. بعد از چند وقت خودش به هم پیشنهاد دوستی داد. اول دلم نمیخواست باهاش هم صحبت بشم، ولی خب راستش یه تچهره ای از چهره نگار رو داره. این دختر اسمش عارفه است. تو این 6 ماه همه کار براش کردم. هم براش ماشین خریدم، هم گوشی خریدم، سفر بردمش. ولی وقتی که میشینم و با خودم رو راست فکر میکنم، اخلاقش به دلم نمیشینه. اصلا مثل نگار نیست. از طرف خانواده‌شم دختر آزادیه. وقتی که زنگ میزنم، مخصوصا شبا، جوابمو نمیده. بعدم میگه مهمون داشتیم و نتونستم باهات حرف بزنم. یه موقع هم حرفای زد و نقیزه. مثلا از طرفی میگه خانواده‌ام اصلا به من سختگیری نمی کنن، ولی از طرفی گاهی که باهاش قرار میذارم بریم بیرون نمیاد و میگه پدرم اجازه نداد که بیام. یه موقع با هم سفر میریم، 1-2 روزه سفر رو با هم میاد. راستش احساس میکنم گاهی وقتا خودش نمیخواد برام یه کارایی رو انجام بده، ولی خب نمیخوام قبول کنم. خیلی به هم محبت میکنه. به زبون میگه که عاشقمه، ولی من توی چهرش یه دوگانگی میبینم. یه موقع فکر میکنم به خاطر اوضاع روحی خودمه، ولی نمیدونم راستش. به هر حال الان من 6 ماهه که با این دختر وارد رابطه هستم. دلم میخواد برم خواستگاریش، ولی چند باری که بهش گفتم هر دفعه یه بهونه آورده که الان زوده، الان موقعیت خانواده‌ام جور نیست. هر دفعه به یه بهونه خواستگاری رو عقب میندازه. راستش من توقعی ازش ندارم، ولی خب چند وقت پیش که تولدم بود، با اینکه خودم حسابی پول در اختیارش قرار میدم، ولی برام حتی یه شاخ گلم نگرفت. من حالا با این همه حال و اوضاع در کنارش هستم، ولی نمیدونم باید چی کار کنم. الان هیچ چیزی برام مهم نیست. فقط حسرتی که شب و روز و هر دقیقه در کنارم و با هم هست اینه که ای کاش نگار بود و این وضع و اوضاع خوبم رو میدید. همیشه با خودم میگم ای کاش بودی و میدیدی. از همراهان عزیز میخوام که برام دعا کنن و راهنماییم کنن که باید چی کار کنم تا حال روحی خودم بهتر بشه و روح نگارم ازم راضی باشه. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌های واقعی از دوستان علاقه‌مند هستید و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از این که امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودید. شما رو به خدا می سپارم.